کهندیارا، خاطرات شهبانو فرح پهلوی، ملکه ایران. هر بار که صبح 26 دی ماه 1357 را به یاد می آورم، اندوهی عمیق و بی پایان قلبم را می فشارد. آن روز تهران در سکوتی دلهره‌آور فرو رفته بود. گویی پایتخت ما که از چند ماه پیش در خون و آتش به سر می برد، ناگهان نفس در سینه حبس کرده بود. ما در آن روز به سفر می رفتیم. مملکت را ترک می گفتیم با این گمان که دور شدن موقت پادشاه به آرام کردن شورش کمک خواهد کرد. ما به سفر می رفتیم. تصمیم به این سفر از 10 روز پیش گرفته شده بود. ما به طور رسمی برای چند هفته استراحت به خارج از کشور پرواز می کردیم. پادشاه مایل بود خبر سفر به این گونه اعلام گردد. آیا به این مطلب اعتقاد داشت؟ ناامیدی و اضطرابی که گاه به گاه در نگاهش مشاهده می کردم نشانی از این مطلب نداشت. اما من بدون آنکه واقعا اعتقادی داشته باشم، امید به بازگشت را در دلم می پروراندم. در نظر من غیر قابل تصور بود که این مرد که 37 سال از زندگی خود را به ملتش ارزانی داشته، اعتماد مردم را بار دیگر به دست نیاورد. در دوران پادشاهی او، ایران با شتاب فراوان توسعه یافته بود. روزی که آرامش دوباره برگردد، همه مجبور به قبول این واقعیت خواهند شد. آری، امیدوار بودم همه به استقبال او بروند و حق را به حقدار بدهند. برف باریده بود و باد سرد کوهستان دانه‌های بلورین برف را در فضای آفتابی پخش می‌کرد. شب با آرامی گذشته بود. آرامشی شگفت‌آور، به طوری که پادشاه توانسته بود چند ساعتی بخوابد. همین نیز غنیمت بود. وی که بر اثر بیماری و زیر فشار وقایع فرسوده به نظر می رسید، در طول 1 سال گذشته وزن بسیاری از دست داده بود. در هفته‌های اخیر و علی‌رغم حکومت نظامی، هر شب تظاهر کنندگان بر بام‌های شهر به مقابله با ارتش پرداخته بودند و فریادهای کینه‌توزانه آنان تا کاخ می رسید. الله اکبر، مرگ بر شاه. حاضر بودم هر تلاشی را برای دور نگاه داشتن پادشاه از شنیدن این دشنام‌ها انجام دهم. بچه‌ها دیگر در کنار ما نبودند. دیدارهای سرزده لیلای کوچولو، نگاه‌های پرمهر فرحناز به پدر، شوخی و خنده‌های علیرضا و حتی زیاده روی‌های او که همسرم با مهربانی تحملشان می‌کرد، دیگر از کاخ به گوش نمی‌رسید. من تا آخرین لحظه رفتن آنها را به تعویق انداخته بودم، زیرا پیش بینی می‌کردم که رفتن بچه‌ها نشان از پایان زندگی خانوادگی دارد که نزدیک به 20 سال با مهر و شادمانی توأم بوده است. پسر بزرگمان رضا در آمریکا به سر می برد و دوره آموزشی خلبانی هواپیماهای شکاری را می گذراند. او که در آن زمان 17 سال داشت، هر روز از طریق تلفن با ما در تماس بود. اوضاع آنچنان که تلویزیون آمریکا گزارش می‌داد، او را بسیار نگران کرده بود. من سعی می‌کردم اطمینان او را جلب کنم، متقاعدش کنم که باید استقامت کرد و به ویژه امید را از دست نداد، در حالی که خود احساس می‌کردم که مملکت به سوی هرج و مرج می‌رود. تقریباً در همه جا مردم دست از کار کشیده بودند. پالایشگاه‌ها تعطیل شده بود و ما هر روز شاهد تظاهرات و دشمنی‌ها و تحریکات و پخش اطلاعات نادرست بودیم. پادشاه با پسر بزرگمان به اختصار سخن می‌گفت و او نیز کوشش می‌کرد پریشانی خود را از پدر پنهان کند. در این دوران اطرافیان ما را ترک می‌کردند
و در طول ماه‌ها رؤسای مؤسسات، مهندسین، محققین و کارمندان عالی رتبه از مملکت خارج می شدند. اینطور به نظر می آمد که در آینده‌ای نزدیک ما آخرین مسافران کشتی طوفان زده‌ای باشیم که نیروهای نامرئی آن را به سوی نیستی می کشاند. واپسین روزهای قبل از رفتن بچه‌ها بسیار دردناک بود. لیلا در 8 سالگی نمی توانست به درجه تنش غیرقابل تحمل ما پی ببرد. اما فرهناز و علیرضا که 15 و 12 ساله بودند، نگرانی خود را پنهان نمی کردند. دختر بزرگم را می دیدم که زمانی دراز در برابر نرده‌های باغ ایستاده و در سکوت به کوچه های خالی خیره می شود و در تعجب است که چرا دیگر از گروه کودکان شاد و خندانی که گاه به گاه با آنها گفتگو می کرد خبری نیست. در همان زمان سران ارتش، سیاستمداران، دانشگاهیان و برخی از روحانیان یکی پس از دیگری برای ارائه پیشنهادهای خود به شاه به کاخ می آمدند. برخی راه حلی سیاسی و مسالمت‌آمیز پیشنهاد می کردند و بعضی دیگر از شاه استدعا داشتند اجازه دهد تا ارتش به سوی تظاهر کنندگان تیراندازی کند. اما شاه همواره در پاسخ می گفت پادشاه نمی تواند تخت و تاجش را به بهای خون هموطنانش حفظ کند و اضافه می کرد شاید یک دیکتاتور بتواند چنین عملی انجام دهد، اما این کار در شأن یک پادشاه نیست. هنگامی که به نظر رسید عاقلانه ترین راه حل ترک ایران است، تصمیم گرفتیم از بچه‌ها جدا شویم. از 1 ماه پیش اواسط آذر 1357 فرهناز به نزد برادرش به آمریکا رفته بود. لیلا و علیرضا نیز به سرپرستی مادرم 1 روز قبل از ما عازم آمریکا شده بودند. از خود می‌پرسیدم آیا دوباره آنها را خواهم دید؟ با وجود اینکه از ما برای رفتن به آمریکا دعوت شده بود، دولت آمریکا در این زمینه تردید نشان می‌داد. اینطور به نظر می رسید که دیگر تمایلی به استقبال از ما ندارد. بنابراین با قبول دعوت پرزیدنت انور سادات نخستین مقصد ما مصر شد، کشوری دور از بچه‌ها. آن روز صبحانه را هر یک جداگانه خوردیم. پادشاه مانند روزهای دیگر زود بیدار شده و به دفتر کار خود رفته بود. آیا در این فکر نبود که آخرین ساعات را در کشوری که آنقدر دوست می داشت سپری می کند؟ آیا بار دیگر زنده به این کشور باز خواهد گشت؟ به یاد آوردن این مطالب حتی امروز نیز دلم را به درد می آورد. صبح آن روز تنها فرصتی بود که برای گردآوری لوازم شخصی در اختیار داشتم. در تمام طول شب در اندیشه عکس‌های بچه‌ها و آلبوم‌های خانوادگی بودم. جا گذاشتن آنها در تهران مرا در اضطرابی غیرقابل توصیف فرو برده بود. خاطره همه خوشبختی‌های گذشته ما در میان اوراق این آلبوم‌ها نهفته بود. با خود فکر می کردم که دیگر چه چیزی را باید به همراه ببرم. به یاد دارم که ناگهان همه حواسم متوجه پوتینی شد که همواره در راهپیمایی ها به پا داشتم. با خود گفتم از این پس فرصت کافی برای راه رفتن خواهیم داشت. راه رفتنی که برای حفظ تعادل و پشتکار لازم به نظر می رسید. آری، این جفت پوتین در آینده بهترین همراه من خواهد بود. وجود این پوتین موجب آرامش من شده بود. چند روز بعد با دیدن آنها در چمدانم با خنده تلخی به خود گفتم خدای من، چگونه به این فکر نیفتاده بودم که چنین کفشی را در هر کجای دنیا میتوان یافت. نمیدانم در آن هنگام تصویر کدام تبعیدگاه سرد و غیر مسکونی در نظرم مجسم شده بود. سپس به سراغ کتابخانه‌ام رفتم
و کتاب‌های مورد علاقه‌ام را جدا کردم. کتاب‌هایی که در طول ملاقات‌هایم در ایران و سراسر جهان شعرا، رؤسای دول و نویسندگان به من هدیه کرده بودند. یکی از کارکنان کاخ که برای کمک به من آمده بود گفت: اولیا حضرت، این مینیاتورها که متعلق به خودتان است، آنها را با خود ببرید. به یاد دارم که با اندوه فراوان به آن مرد نگریستم و گفتم: نه، به هیچ وجه. همه چیز باید در جای خود بماند. نمیخواهم هیچ یک از این اشیاء را همراه خود ببرم. در میان بیم و امید در کشمکش بودم. تظاهر کنندگان خشمگینی را به نظر می آوردم که به داخل کاخ ریختند و گنجه ها و کشوهای من را باز می کنند. اما به هیچ وجه نمی خواستم آنها فکر کنند که ما اموال من را با خود برده ایم. خیر، ما با سربلندی و با اعتقاد به اینکه بدون وقفه به مملکت خدمت کرده ایم ایران را ترک می کردیم و اگر اشتباهاتی در کارمان بود لااقل همواره جز به منافع عمومی نیندیشیده بودیم. روز قبل از مسئولین موزه ها خواسته بودم برای بردن هدایایی که از سوی پادشاهان و رؤسای دول به ما داده شده بود و نیز بعضی از اشیاء شخصی به کاخ بیایند. لااقل این اشیاء به تاراج نمی رفتند. ارزش مالی آنها برایم اهمیتی نداشت. مایل بودم تابلوها، اشیاء شخصی، قالیها و غیره در جای خود باقی بمانند. حتی لباسهای ایرانیم را به قصد بر جای گذاشتم. گویی می‌خواستم قسمتی از وجودم در آن مکان باقی بماند. با توجه به امکان غارت یا بداندیشی‌ها از مأمورین تلویزیون خواستم از داخل کاخ فیلم برداری کنند و همچنین از روزنامه نویسان ایرانی و خارجی برای بازدید از کاخ‌ها دعوت کردم. زندگی ما در آن زمان با سرنوشت ایران عجین شده بود و من عمیقاً از اینکه اموال ما در ایران باقی ماند راضی و خوشنودم. آخرین ساعات زندگی ما در ایران به سرعت میان لحظه‌های التهاب و لحظه‌های طولانی نظاره بر درختان باغ و روشنایی سرد زمستان تهران و مکانهایی که در طول سالهای دراز با گرمی پذیرای ما بود سپری شد. به یاد دارم که در این حالت گیجی با فرهناز در آمریکا تماس گرفتم، چرا که ناگهان متوجه شدم که فرهناز 1 ماه پیش با اطمینان به این که بار دیگر اتاق و همه خوشبختی‌های دوران بلوغش را باز خواهد یافت به سفر رفته بود. چگونه می‌توانست تصور کند که تا به امروز که این یادداشت‌ها را می‌نویسم ایران را نخواهد دید. نمی‌دانستم به کدام یک از اشیاء مورد توجهش دلبسته است. پرسیدم: ناناز جون، چی دلت میخواد یادگاری از اتاقت بیارم؟ به من بگو. با تعجب در پاسخ شنیدم که پوستر کنسرت ستار، خواننده محبوب ایرانی را که در جای مناسب بر دیوار اتاقش نصب کرده بود میخواهد و دیگر هیچ. درست همانطور که درباره پوتین‌هایم یادآور شدم، وعده بردن این پوستر به او اطمینان میداد و عظمت گرفتاری‌های بعدی را که بیگمان از پیش احساس کرده بود پنهان می‌نمود. رضا در خانه‌ای جداگانه در میان باغ کاخ زندگی می‌کرد. کرکره‌های خانه از چند ماه پیش که او به سفر رفته بود بسته مانده بود. همه لباس‌های کودکی او که با علاقه بسیار حفظ کرده بودم، نوارهای نخستین کلماتی که به زبان آورده بود و تصویر نخستین قدم‌هایش، آلبوم‌های عکس و همه یادگاری‌هایش در آن خانه نگهداری می‌شد. من حتی به فکرم نرسید که درباره این اشیاء و یادبودها از او سوال کنم. امروز چقدر دلم می‌خواست این گنجینه‌ها را با خود داشته باشم. صبح به پایان می رسید و پادشاه هنوز در دفتر کارش بود.
ولی دقیقه به دقیقه جو درون کاخ سنگین تر می شد و من تشویش و پریشانی را در نگاه مردان و زنانی که مسن‌ترین آنها از جمله خدمتگزاران رضاشاه و برخی از آنها 20 سال پیش شاهد ازدواج ما بودند حس می کردم. فکر رفتن ما همگی را مضطرب کرده بود. همه در سکوتی غیرعادی در رفت آمد بودند و در این آمد و شد خاموش و نومیدانه آنان هیچ نور امیدی دیده نمی شد. ترک مملکت به این صورت غیر ممکن بود. می بایست با آنها اطمینان داد. آنها برای دیدن ما جمع شده بودند. با آنها توضیح دادم که بدون شک ما خود را برای گذراندن یکی از دوره‌های دردناکی که بارها در طول تاریخ ایران اتفاق افتاده است آماده می‌کنیم. اما بهار باز خواهد آمد و در آن هنگام ما برای استقبال از پادشاه گرد هم خواهیم آمد. چه کسی می‌توانست تصور کند که مملکت دچار چنین کابوسی خواهد شد؟ ما از گریه خود جلوگیری می کردیم و حتی بعضیها نیروی لازم برای لبخند زدن را هم می یافتند. من به هر یک از آنان چنان که در این گونه موارد قبل از یک سفر طولانی مرسوم است به عنوان یاد بود جواهری شخصی یا مقداری پول دادم. بالاخره پادشاه به میان ما آمد و با دیدن او اطرافیان گریستند و او که همواره بر احساسات خود تسلط داشت این بار نیز در پنهان کردن عواطف و احساسات خود می‌کوشید. پادشاه با یکایک آنها صحبت کرد. بسیاری از آنها در حال گریه از او خواستند که در مملکت بماند و آنها را رها نکند. هنگامی که به ما خبر دادند 2 هلیکوپتر که میبایست ما را به فرودگاه مهرآباد برسانند آماده هستند، همه کارکنان کاخ به طور ناگهانی بر روی پله‌ها جمع شدند. زمان رفتن فرا رسیده بود. چمدان‌هایمان را برده بودند. دست‌های چند نفری به سوی ما دراز شد که خاطره چهره‌های مضطربشان همچنان در ذهنم باقی مانده است. پادشاه با همه وداع کرد. زنهایی را که به من نزدیک بودند بوسیدم و پس از حرکت در میان سر و صدای هلیکوپترها کاخ را دیدم که اندک اندک در پس انبوه خانه‌های شهر تهران ناپدید می شود. دو هلیکوپتر در نزدیکی پاویون سلطنتی در فرودگاه مهرآباد به زمین نشستند. یکی برای ما و دیگری برای مأمورین امنیتی. گروه کوچکی در آنجا منتظرمان بودند. چند افسر و چند غیر ارتشی به خاطر سوز و سرما به هم فشرده ایستاده بودند. پادشاه از مردم خواسته بود که در این روزهای سخت به جای آمدن به مهرآباد در محل کارشان بمانند. این فرودگاه که روزی پر از جوش و خروش و هیاهوی رفت و آمد هواپیماها بود، ناگهان مرده به نظر می رسید. فرودگاه به خاطر هواپیماهایی که به علت اعتصاب بر زمین بودند، منظره‌ای حزن‌آور داشت و در آسمان خالی از هواپیما جز صدای بادی ممتد که از کوهستان البرز می‌وزید، صدایی به گوش نمی رسید. همسرم ناآرام ایستاده بود و با چند تن از دوستان و وفاداران خود صحبت می کرد. ناگهان یکی از افسران گارد پادشاهی خود را به پای او انداخت و استدعا کرد که ایران را ترک نکند. پادشاه خم شد و او را از زمین بلند کرد. در این لحظه تأثر و اندوه او را که همیشه بر خود تسلط داشت فرا گرفت و اشک در چشمانش پدیدار شد. افسران که اشک خود را پنهان نمی کردند به نوبه خود از او خواستند در مملکت بماند. او چند کلمه‌ای با آنها و خصوصاً رئیس ستاد ارتش صحبت کرد. خبرنگاران خارجی را دعوت نکرده بودند. خبرنگاران ایرانی بهت زده و قدری دورتر شاهد این خداحافظی بودند.
لحظه‌ای بعد پادشاه متوجه آنان شد و به سویشان رفت. او شاپور بختیار را به نخست وزیری برگزیده بود و در همین لحظه تقاضای رأی اعتماد به دولت او در مجلس مطرح بود. پادشاه مایل نبود قبل از موافقت مجلس با نخست وزیری شاپور بختیار ایران را ترک کند. او به روزنامه نویسان گفت همان گونه که به هنگام تشکیل دولت به شما گفتم احساس خستگی می کنم و نیاز به استراحت دارم. همچنین گفته بودم که هرگاه اوضاع مناسب باشد و دولت مستقر شده باشد سفری خواهم کرد. این سفر اکنون آغاز می شود. و من اضافه کردم که مملکت ما در طول تاریخ دراز خود لحظات دردناک به خود دیده است، اما من اطمینان دارم که فرهنگ و هویت ایرانی پیروز خواهد شد. بدینسان ما به سفر می رفتیم. از صحنه دور می شدیم تا هر کسی فرصت اندیشیدن داشته باشد و کینه‌توزی‌ها با زمان تسکین یابند. پس از چند هفته مردم متوجه مسائل خواهند شد. آری، می بایست با آینده امیدوار بود. من به هیچ بهایی حاضر نبودم خود را تسلیم یأس و ناامیدی کنم. لحظه‌ای چند در حالت تنشی دردآور گذشت. سپس خبر آوردند مجلس به شاپور بختیار رأی اعتماد داده است و تا چند دقیقه دیگر با هلیکوپتر به فرودگاه خواهد رسید. در همان لحظه هلیکوپتر او در آسمان پدیدار شد و اندکی بعد بختیار در حالی که خود را مرتب می کرد و دستی به سبیل‌هایش می کشید به سوی جایگاه سلطنتی آمد. جواد سعید رئیس مجلس نیز او را همراهی می کرد. آن دو به نزدیک ما آمدند و با حالت متأثر سر فرود آوردند. همسرم خطاب با آقای بختیار گفت در حال حاضر همه چیز در دست شماست. امیدوارم موفق باشید. من ایران را به خداوند و شما می سپارم. 37 روز بعد آقای بختیار برای رهایی از مرگ مجبور به فرار از ایران می شد و تشکیل نخستین دولت اسلامی از سوی آیت الله خمینی اعلام می گردید. اکنون می توانستیم پرواز کنیم. در میان باد و سرما خود را به هواپیمایی رسانیدم که معمولاً در سفرهای رسمی از آن استفاده می کردیم. یک بوئینگ 707 به رنگ سفید و آبی به نام شاهین. هنگامی که به پلکان هواپیما رسیدیم، پادشاه سر برگرداند و گروه کوچک مشایعت کننده بی حرکت بر جای خود باقی مانده بودند. از این دیدار آخر خاطره‌ای غیر قابل تحمل برایم باقی مانده است. حاضرین عبارت بودند از افسران، خلبانان، کارمندان دربار، افراد گارد شاهنشاهی که جملگی شهامت خود را ثابت کرده بودند و مع هذا تشویش غیر قابل توصیف آنان کاملا محسوس بود. آنها یکی پس از دیگری در حالی که اشک در چشم داشتند دست پادشاه را بوسیدند. حتی در چشمان آقای بختیار نیز که خود خواستار عزیمت ما به خارج بود اشک حلقه زده بود. بعدها پادشاه در خاطرات خود نوشت: شواهدی از وفاداری که هنگام ترک مملکت ابراز شد مرا سخت منقلب کرد. سکوتی تأثرآور که گاه با صدای گریه این و آن در هم می شکست. سرانجام با چند نفری که خواستار همراهی با ما بودند سوار هواپیما شدیم. امیر اصلان افشار رئیس تشریفات و سرهنگان کیومرث جهانبینی و یزدان نویسی که به اتفاق چند افسر دیگر مسئولیت امنیت شخصی ما را به عهده داشتند. چند نفری نیز که از قدیم در خدمت ما بودند به ما ملحق شدند. در آخرین فرصت از دکتر لیوسا پیرنیا، پزشک بچه‌ها، خواستیم در صورت تمایل ما را در این سفر پرخطر همراهی کند. او فوراً پذیرفت
خانواده‌اش در تهران ماند و خود او با یک چمدان لباس به ما پیوست و بالاخره آشپزمان نیز به این جمع اضافه شد. او که پیش بینی می‌کرد به این زودی‌ها به ایران باز نخواهد گشت و نخواهد توانست عادات غذایی خود را حفظ کند، مجموعه‌ای از دیگ‌های مسی و کیسه‌های محتوی حبوبات و برنج با خود آورده بود. خلاصه هر کس به هر آنچه می‌توانست دلخوش کرده بود. به محض ورود به هواپیما پادشاه پشت فرمان نشست. خلبانی از جمله لذات زندگی او به شمار می رفت. به همین مناسبت علیرغم تشویش خاطر و شاید درست به همین سبب می‌خواست هواپیما را در این سفری که او را شاید برای همیشه از یاران و نزدیکانش دور می‌کرد هدایت کند. بهت زدگی حاصل از خشونت وقایعی که ناظر آن بودیم موجب شد که از جریان بلند شدن هواپیما چیزی به خاطر نیاورم. اما در عمق وجودم از اینکه از خود ضعف نشان ندادم راضی و مغرورم. در تمام مدتی که بر فراز خاک ایران پرواز می کردیم، همسرم هواپیما را هدایت کرد و چون از فضای هوایی ایران خارج شدیم، هواپیما را به خلبان سپرد و نزد ما آمد. در آن لحظه به وجود ورطه هولناکی که تاریخ ما را به سوی آن می کشید پی بردیم. چون یقین داشتم که اگر مقاومتی نکنم دیوانه خواهم شد، به این فکر افتادم که جهان را به کمک مملکت نگونبخت خود بخوانم. ما نگران گروه‌های مخالف انقلاب بودیم که بدون حمایت و پشتیبانی به زودی مورد تعقیب قرار می گرفتند. می بایست هرچه زودتر به کمک آنان شتافت و رؤسای دولت‌های دوست را آگاه کرد. از پادشاه اجازه خواستم تا برای بعضی از آنان پیام‌هایی بفرستم. با تعجب به من نگریست. سپس زیر لب موافقت کرد. با کمک آقای افشار پیام‌ها را نوشتیم و آن روز برای نخستین بار در حالی که به سوی اسوان در جنوب مصر می رفتیم، نوشتن کتابچه‌ای را که تا مرگ پادشاه یعنی تا 18 ماه بعد با من بود آغاز کردم. در اینجا چند صفحه از متن این کتابچه را بازنویس می کنم. (26 دی ماه 1357) اوضاع در کاخ وحشتناک بود. خیلی وحشتناک. آخرین کارهایی که می بایست انجام می گرفت. آخرین گفتگوهای تلفنی، گریه‌های این و آن، مبارزه با نومیدی، خودداری از گریستن، اطمینان دادن به دیگران. همه زندگیم را پشت سر می گذارم. امید بازگشت را حفظ می کنم و در عین حال دلم آکنده از غم است. این مردمانی که خود را در کاخ به پای ما می انداختند. دعاهایشان، پرسشهایشان. به کجا می روی؟ کی باز خواهید گشت؟ چرا ما را رها می کنید؟ ما یتیم و بیکس شدیم. بلند شوید، توکل به خدا کنید، ما باز می گردیم. شما افسرید، نباید گریه کنید. و من بدون آنکه آنها متوجه شوند در درون خود می گریستم. با آوردن لبخندی بر لب، با یافتن کلمات مناسب و روحیه قوی را حفظ کردن، هنگام پیاده شدن از هلیکوپتر به روزنامه نگاران گفتم یقین دارم که اتحاد ملی پیروز خواهد شد. من به ملت ایران اعتماد دارم. یکی از آنها آهسته گفت خدا نگهدارتان باشد و پس از آن همگی به سوی هواپیما رفتیم. پای پله‌های هواپیما مردان به پای پادشاه افتادند. همسرم سخت متأثر شده بود و چشمانش لبریز از اشک بود. خلبان، افسران، روزنامه نویسان نیز می گریستند. ما به سوی آسمانی که تا چشم کار می کرد تهی بود پرواز می کردیم. احساسی دردناک بر من مستولی شده بود. حس می کردم همه چیزم را از دست دادم. بچه هایم، دوستانم، وطنم. حس می کردم قلبم پاره پاره شده.
ترجیح می دادم به جای این آوارگی در وطنم بمیرم. به کجا می رویم؟ چگونه می توان با قلبی شکسته به زندگی ادامه داد؟ هنگام نوجوانی چون به آینده فکر می کردم، در تصوراتم خود را در کنار همسری با فرهنگ می دیدم که به وجودش افتخار کنم. اما هرگز به فکرم نرسیده بود که قبل از پایان تحصیلاتم و در دورانی که زنان بیش از پیش برای مشارکت در توسعه ایران بسیج می شدند، یعنی نزدیک به پایان سالهای 30 ازدواج کنم. ضمناً در تصورم نمی گنجید که روزی با شخصیت اول مملکتم ازدواج خواهم کرد. روزی از پادشاه پرسیدم به چه دلیل مرا برای همسری برگزیدید؟ او با لبخندی پنهانی در پاسخ گفت: به یاد داری در یکی از نخستین برخوردهایمان یک روز بعد از ظهر بازی پالت می کردیم. بیشتر گوی‌ها به جای اینکه روی نمرات بیفتند به زمین می افتادند و تو فوراً و با خوشرویی آنها را جمع می کردی. من قبل از آن به تو علاقمند شده بودم، اما آن روز از سادگیت خوشم آمد.